60 روزه که در ایران اینترنت قطعه. 1440 ساعت. ولی نه برای همه. و شاید خطرناکترین بخش این ماجرا قسمت دوم جمله‌ای باشه که گفتم. تکرار میکنم. 60 روزه در ایران اینترنت قطعه. ولی نه برای همه. معنیش اینه که این دیگه قطعی اینترنت نیست. یک طراحیه. یه طراحی قدیمی که سالها توی اتاقهای بسته نوشته شده و امروز زیر نقاب شرایط امنیتی داره اجرا میشه. اگر فعال حقوق بشر هستی در هر کجای دنیا، به ویژه اگر صدا و تصویر من رو به زبان انگلیسی میبینی و میشنوی و هنوز در رابطه با این 60 روزی که اینترنت در ایران قطع بوده صحبتی نکردی، چون ممکنه فکر کنی این یک واکنش موقت به بحرانه، تا انتهای این ویدیو همراه من باش و حتما ببین، چون قرار متوجه بشی که این خاموشی نه شروعش از 8 ژانویه بوده و نه پایانش وصل شدن دوباره اینترنت خواهد بود. وصل شدن دوباره اینترنت که چه عرض کنم، اون چیزی که داشتیم هم وصل نبود، اما بقایای اون هم دیگه به شرایط گذشته بر نخواهد گشت. فاز سوم یک پروژه است که توی چین نامش گریت فایروال، دیوار آتش بزرگ، و تو ایران هنوز اسم رسمی نداره، ولی ما به اسم اینترنت طبقاتی میشناسیمش. در حالی که حدود 80 میلیون نفر در ایران 60 روز از اینترنت جهانی بریده شدن و هیچ ارتباطی با بیرون نداشتن، یک عده مشخص در همین لحظات در یوتیوب فول اچ دی لایو استریم میکنن از داخل ایران، با رسانه‌های خارجی از داخل ایران گفتگوی زنده میکنن، توی پادکست ها میشینن مواضع حاکمیت رو تکرار میکنن، توییتر رو پر کردن از حرفایی که اکثریت جامعه رو نمایندگی نمیکنه، نه، بخشی رو نمایندگی میکنه که حکومت ترجیح میده صداشون به بیرون برسه. پلتفرم هایی که نام بردم رو خاطر داشته باشید. توییتر یا همون اکس از سال 2009 در ایران فیلتره. یوتیوب از سال 2009 در ایران فیلتره. اینستاگرام از 2022 فیلتره. تلگرام از 2018 فیلتره. و این آدم ها که عرض کردم در اوج خاموشی بدون فیلتر شکن از همون ابتدا به این پلتفرم ها وصل بودن و استفاده میکردن ازش. این تناقض نیست. این سیستمه. هر کسی که نتیجه محاسبش از 2 + 2 = 4 این موضوع رو میدونه که حکومت هم میدونه که ما میفهمیم. حکومت هم میدونه که ما میدونیم. ولی براش مهم نیست. چون نقشش این نیست که دیگه این موضوع پنهان بمونه. تا الان پنهان بود. نقشش اینه که عادی سازی بشه و الان در حال عادی سازی شه. بنابراین ادعای این ویدیو خیلی ساده است. چیزی که در ایران در حال وقوع یک قطعی اینترنت ساده نیست، یک معماری جدید قدرت با توسل به طبقاتی کردن اینترنت و اینترنت به شرایط ما قبل این قطعی بر نخواهد گشت. زیربنای قانونیش 9 ماه پیش از این خاموشی تصویب شده. طراحی اصلیش بررسی میکنیم، از پکن اومده و اگر موفق شه هیچ کدوم از کشورهای اطراف ما، شهروندان کشورهای اطراف ما که حاکمیتشون تمایل به اقتدارگرایی داره از این فاجعه مسئول نخواهند بود. اگر امروز بهش حساسیت نشون نمیدید در جریان باشید که گریبان شما رو هم خواهد گرفت. شواهد ادعاهایی که کردم رو امشب روی میز خواهم گذاشت و دونه دونه با هم تحلیلش خواهیم کرد. و ابتدا از معماری اینترنت در لحظه اکنون صحبت میکنم. از ساختار سلایش در نگاه کلی میتونیم به سلایه تقسیمش کنیم، چون 3 طبقه متمایز در یک لحظه در یک کشور دسترسی به اینترنت دارن با دسترسی های متفاوت. این لایه بندی کلیشه. اگر وارد زیر مجموعه هاش بشید تفاوت های جزئی هم با هم دارن، اما در 3 طبقه میشه تقسیم بندیشون کرد. طبقه اول کسایی که سیم کارت سفید دارن. شواهد نشون میده که از سال 2013 یا 2014 سیم کارت سفید توزیع شده. تعداد تخمینیش بین 16,000 تا 40,000 عدد تخمین زده میشه. اطلاعات دقیق نداریم، عدد دقیق نمیتونیم بدیم. اینا برآورده است که از شبکه‌های اجتماعی به دست اومده و خب همین اواخر به دست اومده به طریقی که اعلام میکنم خدمتتون. دارندگانش نیاز به فیلتر شکن ندارن، به اینترنت بین الملل وصلن، ولی نه با یک ترفند، به دلیل جایگاهشون در سلسله مراتب قدرتی که به همه چیز دسترسی دارن.
سیم کارتشون فیلتری برای دسترسی به اینترنت بین الملل نداره. دارندگانش کیان؟ مقامات حکومتی، نمایندگان مجلس، نهادهای امنیتی، خبرنگارهای رسانه‌های رسمی، این یعنی برخی از خبرنگارها، نه همشون، و افرادی که وظیفه‌شون تبلیغ روایت حکومت در فضای آنلاین در تمام شبکه‌های اجتماعی است. تایید بیرونی این طبقه کی اومده؟ ما کی اصلا فهمیدیم؟ عرض کردم از سال 2013 یا 2014 این سیم کارت ها توزیع شده و بسیاری بین 16 تا 40 هزار نفر به اینترنت بدون فیلتر دسترسی دارن. ولی ما این رو سال 2025 فهمیدیم، وقتی توییتر یا اکس قابلیت نمایش لوکیشن رو فعال کرد. مشخص شد که حساب‌های متعددی از جمله حساب وزیر ارتباطات که وظیفش قطع کردن ارتباطات در ایرانه، از داخل ایران بدون فیلتر شکن فعالن. کاش فقط به هیئت وزرا ختم میشد. یعنی کاش وزیری که اعلام میکنه اینترنت رو به خاطر امنیت ملی قطع کردیم و بعد خودش از پلتفرمی استفاده میکنه که به زعم و امنیت ملی رو تهدید میکنه فقط از سیم کارت سفید استفاده میکرد. خب در جریان هستید که این یک لغزش کلامی از سمت وزیر ارتباطات نیست، نه یک اعتراف علنی به سیستم طبقاتی است و ای کاش که فقط به هیئت وزرا خاتمه پیدا میکرد. نه، هر شخصی با هر میزان از دانش اجتماعی و سواد سیاسی که فقط حاضر باشه روایت حکومت رو توتیوار در شبکه‌های اجتماعی تکرار بکنه و هیچ نقدی به هیچ بخشی از حاکمیت وارد نکنه و نزدیک حلقه حکمرانی در حکومت بوده باشه، دسترسی به سیم کارت سفید داشته. لایه بعدی، بهتر بگم طبقه دوم، یک مفهوم موهومی به نام اینترنت پروست. این لایه جدیدتره، قبحش ریخته، پس رسمی تره، رسما اعلام میشه که همچین چیزی داره اعطا میشه به بخشی از جامعه و خب مثل سیم کارت سفید نیست، چون سیم کارت سفید رو ما بعد از 10 سال به لطف ایلان ماسک و نمایش لوکیشن یوزرها متوجه شدیم که اصلا وجود خارجی داره و از بین اون 16 تا 40 هزار نفر یک نفر لو نداده بود که بدون فیلتر به اینترنت دسترسی داره. این لایه جدیدتر اینترنت پرو، رسمی تره، تیر ماه 1404 یعنی 6 ماه قبل از شروع خاموشی ژانویه، شورای عالی فضای مجازی طرحی رو تصویب کرد با این مضمون اینترنت پرو. چی هست؟ اینکه این طرح، دقت کنید، 6 ماه قبل از بحران تصویب شده و نه 6 روز بعدش. خودش یه شاهد جداگانه است برای اینکه داره زیر نقاب امنیت ملی اجرا میشه، ولی هدفش چیز دیگه، یه جلوتر بهش میپردازم. اینترنت پرو چیه؟ اینم اینترنت آزاد نیست. دروازه است به اینترنت بین المللی محدود اما تحت رصد. برای گرفتنش یه ارگانی باید تشخیص داده باشه که شما اصلا صلاحیت استفاده از این سیم کارت و اندکی دسترسی به شبکه‌های اجتماعی بین المللی رو داری. بنابراین شما SMS دریافت میکنی، باید درخواست بدی، باید احراز هویت بشی، از طریق یکی از نهادهای حکومتی احتمالاً معرفی بشی، پولش رو بدی، چندین برابر اینترنت معمولی، در برخی مواقع شاید تا 10 برابر قیمت. و نکته مهم اینجاست که معیار این انتخاب که چه کسی صلاحیتش رو داره که از این سیم کارت استفاده کنه هیچ جا علنا به شکل رسمی اعلام نمیشه. این یعنی معیارها میتونن شامل جنسیت باشن، شامل قومیت باشن، شامل مذهب باشن، حتی شامل وابستگی سیاسی به سیستم سیاسی کشور باشن، بدون حکم، بدون اعلام، بدون مسئولیت. یعنی یک زن دانشجوی فعال حقوق بشر که خب قاعدتا اگر این چیزی که گفتم باشه با این سیستم زاویه جدی خواهد داشت، یک نویسنده منتقد بلوچ، یک بهایی که در ایران اجازه دانشگاه رفتن نداره و قص الهازها، این لیست خیلی طولانیه، میتونه از این لیست خارج باشه، حتی اگر به جای 10 برابر حاضر باشه 100 برابر هزینه این اینترنت و همین دسترسی اندک به شبکه‌های اجتماعی خارجی رو بده. کسی هم نباید جواب پس بده که چرا، چون معیارهای صلاحیت از قبل اعلام نشده و کاملا بالا دستی است. و طبقه سوم، اکثریت جامعه، حدود 80 الی 85 میلیون نفر که در اوج خاموشی به سر میبرن. سطح اتصالشون به شبکه اینترنت جهانی 60 روزه که فقط
2%، یعنی تقریباً 0. این اکثریت غریب به اتفاق جامعه که حتی در اوج خاموشی شبکه‌های اجتماعی داخلیش که امنیت اطلاعات هیچ کس درش تضمین نشده و با فیلتر هوشمند نسبت به برخی گزاره‌ها حساس، اگر شما تایپش بکنی و بخوای ارسالش بکنی ارسال نمیشه و اگر ارسالش بکنی 2 دقیقه بعد بالا سر تن. حتی این شبکه‌های اجتماعی داخلیش هم قطع بود. SMSش قطع بود. تلفنش قطع بود. حتی استارلینک با پارازیت نظامی، ماهواره‌های نظامی مسدود میشد تا جایی که میشد و قانون جدیدی داشتنش رو تا 10 سال حبس یا اعدام مجازات میکرد و استفاده ازش رو به شدت پر ریسک میکرد. بنابراین مواجهی در ایران با 3 طبقه، 3 سرنوشت متفاوت. طبقه اول حدود 40,000 نفر آدم که دسترسی بیواسطه به تمام شبکه‌های اجتماعی و اینترنت جهانی دارن مثل همه جای دنیا. طبقه دوم چند ده هزار نفر که رصد میشن و خیلی محدود دسترسی دارن و طبقه سوم 80 الی 85 میلیون نفر آدم، اکثریت غریب به اتفاق جامعه که از عالم الان 60 روزه که دورن. اسم درست این سیستم یک چیز بیشتر نیست اگر بخوایم بدون فیلتر بیانش کنیم: آپارتاید دیجیتال. از معماری اینترنت در شرایط کنونی بگذریم، برسیم به این روایت امنیت ملی. روایت رسمی داره میگه که این یک اقدام امنیتی حین شورش و جنگ. خب این روایت پرسش هایی رو در ذهن ایجاد میکنه. اولیش زمان بندیشه. اگر طرح واکنش به یک بحران بوده، چرا قانون 6 ماه قبل از بحران تصویب شده؟ طرح اینجا مقدمه بر بحرانه. معنیش اینه که بحران بهانه اجراست، نه دلیل اجراش. سوال بعدی منطق معکوسشه که هر بشری با حداقل IQ متوجهش میشه. اگر دغدغه جلوگیری از انتقال اطلاعات حساسه، پرسش: بیشترین دسترسی به اطلاعات حساس دست کیه؟ مقامات. بیشترین دسترسی به اینترنت الان متعلق به کیه؟ مقامات. کمترین دسترسی به اطلاعات حساس دست کیه؟ مردم. و کمترین دسترسی به اینترنت دست کیه؟ مردم عادی. اگه منطق امنیتی بود که این دقیقاً باید برعکس اجرا میشد. اگر منطق امنیتی بود و این گونه اجرا میشد که نباید سرداران و سرلشکران لوکیشنشون در ثانیه 1 لو رفته می بود. پرسش سومی که در ذهن ایجاد میکنه اینه که چرا هیچ کدوم از مسئولین ذی‌ربط، مسئولین ذی‌ربط یعنی کسانی که قدرت دارن، چون مسئولین وزارت ارتباطات که دائما میگن ما تایید نمیکنیم اینترنت پرو رو، از خودشون سلب مسئولیت میکنن و غیر مستقیم به شکل ضمنی دارن اعلام میکنن که اصلا دست ما نیست، ما محلی از اعراب نداریم، اسباب بازی هستیم در دولت. ولی چرا هیچ کدوم از این مسئولین ذی‌ربط تا الان موضعی نگرفتن که اینترنت به شرایط عادی باز خواهد گشت بعد از این بحران ها؟ اگر ایرانی هستید داخل ایران من رو میبینید یا بیرون از ایران میبینید، منظور من از مفهوم اینترنت عادی رو میدونید. یعنی همون اینترنتی که مجبور بودن همه با VPN بهش متصل بشن تا به شبکه‌های اجتماعی خارجی دسترسی داشته باشن. اما با VPN میشد. امروز نمیشه. اگر بیرون از ایران هستید و من رو دارید میبینید به زبان دیگه‌ای، مفهوم ما، درک ما از اینترنت عادی یک اینترنت پردردسره که برای دسترسی به هر کدوم از شبکه‌های اجتماعی خارجی تا 60 روز پیش باید از 100 مرحله VPN رد می‌شدیم تا بتونیم به یوتیوب دسترسی داشته باشیم، بتونیم به X دسترسی داشته باشیم، بتونیم به اینستاگرام دسترسی داشته باشیم، به فیسبوک دسترسی داشته باشیم. تحقیقاً تمام شبکه‌های اجتماعی در ایران فیلتر هستن. تفسیر دقیق ترش اینه که در شرایطی که از نظر ما عادی بود قبل از این 60 روز، با VPN های موجود در بازار این شبکه‌های اجتماعی به سختی و قطع و وصل در دسترس بودن. اما الان 60 روزه که برای 85 میلیون نفر آدم با VPN هم در دسترس نیستند. مگر اینکه حاضر باشن کانفیگی تهیه بکنن که برای هر گیگ اینترنت $3 هزینه در بر خواهد داشت. که این کانفیگ ها رو هم به شکل VPN خود حاکمیت داره پخش میکنه بین مردم و قطعاً اونها هم رصد خواهد شد. درصد بزرگی از این کانفیگ ها هم رصد خواهد کرد فعالیت جامعه رو در اینترنت. دقت کنید،
داریم راجع به کشوری صحبت میکنیم اگر بیرون ایرانید و نمیدونید که حقوق کارگر در اون کشور $100. یعنی حدود 33 گیگ VPN برای وصل شدن به اینترنت. نه هزینه اینترنت. هزینه اینترنت جداست. گیگی $3 فقط باید برای VPN پرداخت بشه. پرسش بعدی که در ذهن ایجاد میکنه این تناقض درونی روایت. حکومت داره میگه اینترنت به خاطر جنگ سایبری قطعه. روایت امنیت ملی ازش ارائه میکنه. ولی همونطور که عرض کردم همزمان در توییتر یا یوتیوب پادکست های حاکمیتی فول اچ دی در حال لایو استریم هستن. جنگ سایبری فقط مردم عادی رو تهدید میکنه؟ نه. واقعیت اینه که روایت امنیتی یک پوششه و این یک طرحه که داره اجرا میشه و هیچ ربطی به بحران کنونی نداره. بحران بهانه اجراشه. میرسم به قلب این اپیزود. یعنی اهدافی که نظام سیاسی این ساختار رو برای اینترنت کشور تعریف کرده. جدید هم نیست. در چین اجرا شده، در روسیه اجرا شده، در کره شمالی اجرا شده و الان نوبت ایرانه. قابل تشخیص هم هست که براتون چه کشورهایی اجراش میکنن. 7 دلیل رو براش طبقه بندی کردم که به ترتیب اولویت بیانش میکنم. هدف اول خفه کردن اعتراضه. اعتراض مدرن بدون اینترنت جسد یک اعتراض دست جمعی است. نه به خاطر اینکه اراده نیست. چون در نبود ارتباطات هم‌افزایی ممکن نیست. چند صد نفر توی میدون بدون ارتباط با شهرهای دیگه، بدون ارتباط با چند خیابان دورتر، بدون مستندسازی، بدون هیچ پلی به جهان بیرون، شاید چند ساعت دوام بیارن. شاید در بهترین حالت چند روز دوام بیارن. ولی با توسل به روش‌هایی که یکی از اونها سلاخی کف خیابانه که به خوبی ما ایرانی‌ها باش آشنا هستیم، بالاخره متفرق خواهند شد. خاطرتون بیاد آبان 98 یه قطعه 6 روزه داشت. حداقل 300 کشته. دی ماه 98 بعد از سقوط هواپیمای اوکراینی به واسطه شلیک 2 موشک بهش اینترنت قطع شد. در شهریور 1401 در جنبش زن زندگی آزادی به واسطه مرگ مهسا امینی مدت‌ها اینترنت قطع شد. و در ژانویه 2026 در 18 و 19 دی به بعد هزاران کشته در خیابان‌های ایران به جا گذاشت. دقت بکنین همه این بحران‌ها یک وجه اشتراک با هم دارن. هر بار اینترنت دقیقاً در پیک اعتراضاته که قطع شده. بنابراین این یک الگو نیست. این هدف داره. این یه دکترینه. حالا این دکترین چی رو دنبال میکنه؟ هدف اولش عقیم کردن اعتراض بود. توسط چی؟ توسط هدف دومش. کشتن بدون شاهد. این بیرحمانه ترین هدف قطع اینترنت و باید این رو رک فریاد زد. خشونت تا وقتی دیده نشه پایدار میمونه چون اخبارش به بیرون درز نمی کنه، چون کسی اطلاع نداره که چه اتفاقی داره میفته به غیر از حلقه بسته افرادی که دارن اون اتفاق رو با چشم میبینن و احتمالاً باهاش مواجهن و ممکنه حتی وقت نکنن که این اتفاق رو وقتی اینترنت وصل شد به بیرون مخابره کنن، چون ممکنه هدف یکی از اون گلوله ها قرار گرفته باشن. اینترنت تا امروز مهمترین ابزار شاهدسازی بوده. هر شهروندی با یک گوشی یک ناظر بوده و یک مستندساز. خاموشی این ناظر رو حذف خواهد کرد. وقتی این ناظر حذف بشه از کشته ها پشته خواهند ساخت. خانواده ها مجبور به سکوت میشن تحت فشار امنیتی. ممکنه در صورت صلاح دید اجساد بدون اجازه خانوادهشون دفن بشن. فیلم این اتفاقات حداقل تا وقتی اینترنت پایدارتر بشه به هیچ کجای جهان نرسه و اعداد هرگز دقیق نخواهند شد. کما اینکه 100 و چند روز از اون اتفاق در 18 و 19 دی گذشته، اما نمیدونیم در آن چند ساعت دیوانوار چند هزار نفر دقیقاً در خیابون سلاخی شدن، چند هزار نفر جان باختن. و عدد دقیق رو هیچ زمان نخواهیم فهمید مگر وقتی که حاکمیت بخواد در فرمی از ترانسفورمیشن از وفادارانش فاصله بگیره و اونها رو مجازات کنه که کمی دور از ذهن به نظر میرسه، یک نظام سیاسی ساقط شه.
تا آمار دقیقش بیرون بیاد و بفهمیم چند نفر دقیقاً جان باختن. این دیگه جنایت مضاعف. اگر صرفاً چشم شما به خون حساس، استراتژی پشتش رو نمیبینید، بدونید، آگاه باشید، قطعی اینترنت سرکوب و سلاخی رو ممکن میکنه، خاموشی ثبتش رو غیر ممکن میکنه، نبود ثبت پاسخگویی رو بعداً غیر ممکن میکنه و نبود پاسخگویی چیزی که تازه شما بهش حساس هستید رو ممکن میکنه، یعنی تکرار سرکوب و سلاخی رو. این چرخه همین الان داره اجرا میشه و شما بهش واکنش نشون نمیدید. روزی 1 نفر در ایران داره اعدام میشه. هدف سوم کنترل روایتی است که جهان از اتفاقات داخل ایران میشنوه. این ظریف‌ترین هدف و در عین حال خطرناکترین هدف قطع اینترنت و طبقه بندی کردن اینترنت. وقتی فقط یک عده مشخص دسترسی دارن به اینترنت بین الملل، اینجا به ویژه اونهایی که صرفاً سیم کارت سفید دارن، جهان فقط روایتی از ایران میشنوه که حاکمیت با توسل به بازوهای رسانه‌ایش که سیم کارت سفید بهشون اختصاص داده ترجیح میده که جهان از ایران بشنوه. این آدم‌ها به صورت سیستماتیک از کسانی انتخاب شدن که حکومت دلشون میخواد که صداشون بیاد بیرون. چرا؟ چون برخلاف میل حکومت حرفی نخواهند زد. چرا؟ چون در حلقه نزدیکان صاحبین قدرت در حکومت هستن. نتیجهش چیه؟ وقتی یک خبرنگار خارجی میخواد یک گزارش از ایران تهیه کنه، با کی صحبت میکنه؟ کسی که آنلاینه. کی آنلاینه و به اینترنت دسترسی داره؟ از هیئت وزیران که بگذریم و اطرافیانشون، از آقای عراقچی و سخنگوی وزارت امور خارجه آقای بقایی که بگذریم، میرسیم به کی؟ مرندی آنلاینه، اشتری آنلاینه، فؤاد ایزدی آنلاینه، مهدی خانعلی‌زاده آنلاینه. کسی که حکومت اجازه داده آنلاین باشه. یک آکادمیسین خارجی که میخواد یه مقاله بنویسه، نقل قولش از کجا میگیره؟ از منابع آنلاینی که موجوده دیگه. سیاستگزار خارجی که میخواد تصمیم بگیره، تحلیلش از کجا میاره؟ از همون آکادمیسینی که این مقاله رو نوشته دیگه. حالا اونها دسترسی هایی دارن، ولی نگاه عمومی دنیا اون روایتی است که جمهوری اسلامی دلش میخواد از ایران بره بیرون. کما این که در لحظه اکنون شما با هر کس در اروپا صحبت بکنید، چه در رابطه با اعتراضات ایران، چه در رابطه با جنگی که ایران اسیرش هست و درگیرش الان، روایت جمهوری اسلامی رو میشنون و تکرارش میکنن دائم. معنیش چیه؟ معنیش اینه که ماده خام تحلیل‌های بین‌المللی در رابطه با ایران یک ماده خام کثافت فیلتر شده است. یک نسخه تحریف شده از ایران به جهان صادر میشه، نه اتفاقاتی که داره زیر پوست شهر میفته. چون 80 الی 85 میلیون آدم معمولی دسترسی به اینترنت بین الملل ندارند که فریادشون رو به جایی برسونن و مواضع خودشون رو اعلام بکنن و کسی همون بیرون نسبت به این موضوع واکنش نشون نمیده که دلایلش رو در آینده در انتهای همین ویدیو بررسی خواهم کرد. بنابراین سیاست بین المللی در رابطه با ایران روی این روایت تحریف شده ای که جمهوری اسلامی توسط بازوهای رسانه‌ایش به بیرون صادر میکنه بنا میشه. اگر خبرنگار یا آکادمیسین یا یک سیاستگزار خارجی داره این ویدیو رو به زبان انگلیسی، ایتالیایی، آلمانی یا هر زبان دیگری میبینه، از هر منبعی که الان داره از داخل ایران صداش در میاد، این یک سوال رو بپرس اگر گفتگو میکنی. تو اصلا به چه واسطه الان که هیچ کس اینترنت نداره آنلاینی؟ کی به شما دسترسی داده؟ چه رابطه ای بین این دسترسی و حرفت و نسبتت با حکومت وجود داره؟ هدف بعدی تکه تکه کردن جامعه است. جامعه رو خرد خواهد کرد. چگونه؟ جامعه به حداقل 2 واقعیت تقسیم میشه. بیش از اینه، من دارم به شکل کلی میگم. کسی که وصله اینترنت داره، دسترسی داره، فکر میکنی خب من که متصلم، اوضاع اونقدرها هم که میگن بد به نظر نمیرسه. و کسی که قطعه اصلا نمیدونه در دنیای بیرون چه خبره، مگر اینکه توسط ماهواره دسترسی داشته باشه به برخی اخبار که اونم سوگیری‌های خاص خودش رو ممکنه داشته باشه. نتیجه این 2 نفر در شهر با هم دیگه ملاقات خواهند کرد، ولی دیگه هم دیگر رو نخواهند فهمید، چون در 2 جهان موازی زندگی خواهند کرد. 2 انگیزه ها دیگه تغییر خواهد کرد. وقتی دسترسی رو بهت دادن که میتونن ازت بگیرن، این یک معنی داره.
هر کاربری که الان سیم کارت پرو گرفته، که در انتها خطاب به اونها هم صحبت خواهم داشت، هر کاربری که سیم کارت پرو گرفته احراز هویت شده، درخواست داده و این دسترسی رو بهش دادن که کمی به اینترنت بین الملل متصل باشه. بنابراین این رو میدونه که اگر خطا بکنه اینترنتش قطع خواهد شد. اگر موضعی بگیره که حاکمیت خوشش نیاد، دسترسیش به اینترنتی که با احراز هویت بهش داده شده قطع خواهد شد. معنی این چیه؟ این یک ماشین خودسانسوری خودش. دیگه بدون نظارت مستقیم خودش کار میکنه. چون اون فرد خودش رو سانسور خواهد کرد. 3. ایجاد تضاد افقیه. بدترینشه. معنیش چیه؟ اونی که قطعه از اونی که وصله خشمگینه که تو چرا داری. اونی که وصله از قطع شدن میترسه که نکنه دسترسی من رو هم قطع بکنن. بنابراین نزاع مردم با حاکمیت تقلیل پیدا میکنه به نزاع مردم با مردم. اونی که نداره به اونی که داره پیله میکنه که تو چرا داری همچین چیزی رو. اونی که داره هم نگران اینه اونی که نداره شورش بکنه دسترسی او هم قطع شه. بنابراین به هم دیگه پیله میکنن به جای این که رو به حاکمیت بکنن بگن این مزخرف اصلا چرا موجوده. سرکوب از حالت عمودی حکومت علیه مردم تبدیل میشه به سرکوب افقی. مردم به مردم پیله خواهند کرد و اسم این تجزیه جامعه است. شاهکار حکومت‌های توتالیتر قرن 20 که در حال حاضر داره نسخه دیجیتالش روی 90 میلیون نفر آدم اجرا میشه. هدف ناجوان مردانه بعدیش فقیر کردن مردم برای مهار کردنشونه. اگر به هر طریقی صدا و تصویر من رو از ایران دارید میشنوید، که خب معنیش اینه که یا احتمالاً سیم کارت پرو دارید یا سیم کارت سفید دارید که امیدوارم چشمتون به دیدن این ویدیو باز نشه و صدای من رو نشنوید، یا کانفیگ های بسیار گرونی خریدید برای اینکه بتونید لحظاتی به اینترنت وصل باشید، به خوبی میدونید معنی این که 60 روز قطع شدن اینترنت چگونه میتونه مردم رو فقیر کنه یعنی چی. وقتی مردم درگیر بقای روزمره بشن، فرصت کنش سیاسیشون هم از بین خواهد رفت. چون وقتی حقوق اولیه‌شون رو هم ازشون دریغ میکنی، در کشوری زندگی میکنن که اصلا اینترنت برای یک انسان در قرن 21 به عنوان یکی از حقوق ابتدایی به رسمیت شناخته نشده که این گونه ازشون گرفته میشه، تازه متوجه این موضوع میشن که خب چیزایی دارن که هنوز امکان داره از دست بدن، حتی اگر در فقر به سر میبرن. میلیون ها نفر در ایران از طریق همون اینترنت نیم بند کسب و کار راه انداخته بودن در شبکه‌های اجتماعی. اعداد مفصل و متفاوتی داره اعلام میشه. خسارت روزانه 30 الی 40 میلیون دلار به شکل مستقیم داره تخمین زده میشه بابت قطعی اینترنت. 70 تا 80 میلیون غیر مستقیم داره بررسی میشه. تا 16 اپریل مجموع خسارت وارده از قطع اینترنت در ایران 1.8 میلیارد دلار بوده. سهم اقتصاد دیجیتال در ایران از تولید ناخالص ملی 5 تا 6%. بنابراین قابل تخمینه براتون که چه تعداد آدم متأثر شدن از این قطعی. شاغلان متأثر از این قطعی اینترنت حدود 10 میلیون نفرن. این عدد شوخی نیست. فروشندگان اینستاگرامی که الان درآمدشون به عدد 0 رسیده، هولناک عدد 2.5 میلیون نفرن. 2.5 میلیون نفر از لحظه قطع اینترنت درآمدشون به 0 رسیده در کشوری که تورم کم کم برای بعضی از اقلام خوراکی 3 رقمی شده. واقعیت فقط از این اعداد عبور نمی‌کنه. تا زمانی که این اعداد رو زندگی نکنید نمیتونید درک کنید یعنی چی. سوال: آیا حکومت این هزینه‌ای که تحمیل میشه به مردم رو میبینه؟ حتما که میبینه. شوخی نکنیم با هم. میبینه و ادامش میده. این یعنی چی؟ یعنی این خسارت از نظر حکومت هزینه موجه حفظ قدرته. همینقدر کثیف. تکرار میکنم. یعنی این خسارت از نظر حکومت هزینه موجه برای حفظ قدرته.
اگر حکومتی حاضر روزانه 80 میلیون دلار خرج خاموشی اینترنت کنه، ارزش سیاسی این خاموشی براش از همه این خسارت‌ها بیشتره. به همین دلیلی که این خاموشی رو تحمیل خواهد کرد و این بزرگترین افشای هدف واقعی این قطعی اینترنته. هدف ششم، نهادسازی زیر پرده موقتی بودن. اگر تحت هر شرایطی به هر وسیله از درون ایران دارید صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید، به این موضوع حساس باشید. امروز حساس باشید. سیم کارت پرو هم خریداری کردید که در انتها باتون کار دارم، نسبت به این موضوع حساس باشید. این مسئله همینجا متوقف نخواهد شد. اگر این خاموشی نتیجه بحران کنونی است، نتیجه جنگ یا اعتراضات 18 و 19 هدیه و فکر میکنید که موقتی است، چرا طرح اینترنت پرو رسمی سازی شده و اینقدر عیان و بدون قبح داره اجرا میشه؟ سامانه‌های احراز هویت پایدار چرا ساخته شدن؟ به حال هر کدوم اینها تشکیلاتی میخواد، آدم‌هایی درش مشغول هستن، بودجه‌های دائمی برای کارمندان این بخش‌های جدید تخصیص داده شده. چرا به شکل قانون اینها تصویب شده؟ هیچ کدوم این مواردی که با چرا بیانش کردم صفت یک اقدام موقتی نیستن. اینها صفات یک نهادسازی هستند. یعنی حکومت داره از گزاره وضعیت اضطراری استفاده میکنه که یک سیستم دائمی کنترل رو در زمانی که مقاومت در برابرش کمترین مقدار ممکنه نهادینه بکنه، چون میتونه از یک وضعیت اضطراری بهره ببره بهانش. وقتی این نهادینه بشه دیگه بازگشت پذیر نخواهد بود. اگر نسبت به این موضوع حساسیت نشون ندید و اعتراضی نکنید در شبکه‌های اجتماعی، به ویژه اگر بیرون ایران هستید و دسترسی دارید، درون ایران دیگه من واقعا نمیدونم چه راهی برای اعتراض باقی مونده. این خط، این نشان، اینترنت به قبل از 18 و 19 دی بر نخواهد گشت. یعنی همون آب باریکه اینترنت رو هم دیگه نخواهیم داشت. هدف انتهایی، هدف هفتم، تبدیل حق به امتیازه. این دردناکترین و عمیقترین هدف از طرح اینترنت طبقاتی در ایرانه. سال 2016 سازمان ملل دسترسی به اینترنت رو حق بشری اعلام کرده. قابل تخمینه، چون زندگی بدون دسترسی به اینترنت رسما برای بشر مدرن امکان پذیر نیست. دقت بکنید، نگفتن دسترسی به اینترنت بین الملل، دسترسی به اینترنت رو. چون در بقیه نقاط دنیا به غیر از چین، کره شمالی، روسیه و همکنون ایران و میانمار تا حدودی این مفهوم اینترنت بین الملل وجود خارجی نداره. اینترنت بین الملل و داخلی نداره که. در ایران کم کم دارید باش مواجه میشید. از نظر این طرح که ایران این اصل رو، جمهوری اسلامی این اصل رو کنار گذاشته، اصل حق بشری بودنش رو، از نظر این طرح دیگه دسترسی حق نیست. نه خیر، دسترسی به اینترنت بین الملل یک امتیاز برای وفادارانه یا یک خدمت خریدنی برای کاسبان پذیرفته شده و احراز هویت شده است که حاکمیت صلاح میدونه و در انتها محرومیت برای همه. این تعریف جدید شهروندی در جمهوری اسلامیه، یک تعریف سپاهی‌ای. شهروند درجه یک هوادار وفادار که بهش سیم کارت سفید میدم، که همیشه وصله، که مواضع من رو دائما مثل توتی در شبکه‌های اجتماعی تکرار بکنه. کمان که امروز دارید در اکس، در شبکه اجتماعی توییتر میبینید این رو به خوبی. هر کی بیرون از ایران ببینه توییتر رو فکر میکنه مواضع حاکم، مواضع کل مردم همین مواضعی است که در توییتر داره از ایران مخابره میشه که مواضع حکومته. در صورت اینکه یکی از دلایلی که این جمهوری اسلامی اینترنت رو وصل نمیکنه برای اینه که به خوبی میدونه که اکثریت نداره، به خوبی میدونه که مشروعیت نداره و به خوبی میدونه که تبعات وصل کردن اینترنت بین الملل و اخباری که از داخل ایران به بیرون مخابره میشه چیه. حتی بین اونهایی که از جنگ آسیب دیدن، حتی میان اونهایی که با جنگ مخالفن بنا به هر دلیلی، ولی زندگیشون دستخوش تغییراتی شده به واسطه رنج حاصل از فشار اجتماعی و سیاسی حکومت که دیگه کارت به استخونشون رسیده.
و اعتراض خواهند کرد. شهروند درجه 1 شهروند وفادار با سیم کارت سفیده که صرفاً مواضع حکومت رو تکرار میکنه. شهروند درجه 2 یک شهروندی است که در چارچوب اینترنت پرو داره، قطره چکانی به اینترنت بین الملل وصله، مشروط وصله، احراز هویت شده وصله، میدونه که نباید پاشو کج بذاره و اگر حرفی بزنه که حاکمیت نمیخواد چون رصد میشه اینترنتش قطع میشه و میون بالا سرش. شهروند درجه 3 هم بقیه مملکت. 80 الی 85 میلیون نفر آدمن که از جهان بیرون در حال حاضر قطعن. فراموش نکنید که این درجه بندی شهروندی فقط اسمی نیست، در زیرساخت فیزیکی کشور هم در حال جاسازی است و اگر امروز بهش حساسیت نشون ندید این بحران تا نقطه دردناکی ادامه پیدا خواهد کرد، همونطور که در چین ادامه پیدا کرده. تغییر دادنش صرفاً با یک حکم دیگه امکان پذیر نیست. باید هم قوانین برگرده و هم تغییراتی در سرورها اعمال بشه تا برگرده به حالت قبلی. الان وقت اعتراض بهشه، نه یک روز بعد، نه یک ساعت بعد. الان وقت اعتراض بهشه. تا الان توضیح دادم که چی ساخته شده، ولی الان میخوام بپردازم به کسانی که این ساختار رو ممکن کردن. با حاکمیت کاری ندارم، با حاکمیت دیگه صحبتی نداریم. با حاکمیت جامعه 2 دهه حرف زده، اعتراض کرده، آروم حرف زده، رأی داده، فریاد کشیده، جان داده، سلاخی شده، در خاک خفته. حاکمیت علاقه به شنیدن نداشته و امروز اونقدر فاصله جامعه با حاکمیت زیاده که اگر جامعه اقدام بکنه حرفی بزنه به گوش حاکمیت نخواهد رسید و اگر حاکمیت ادعا بکنه که من الان گوش شنوا دارم جامعه دیگه با او حرفی نخواهد داشت. فاصله بین ما به شدت زیاده. اما با کسی که سیم کارت سفید داره و سیم کارت پرو گرفته حرفها خواهیم زد. من به شخصه در فیوز این مسئله رو رها نخواهم کرد. حتی اگر اینترنت باز بشه، بازتر از سابق هم بشه، من شده کمپین ایجاد بکنم در پادکست فیوز و از خود جامعه یارگیری بکنم. یقه کسانی که از این امکان رانتی استفاده کردن رو رها نخواهم کرد تا انتها. اول روی سخنم با کسیه که سیم کارت سفید داره. شما از سال 2013 به این ور به تدریج احتمالاً دسترسی به این سیم کارت پیدا کردی، صرفاً به خاطر اینکه در حلقه نزدیکان حکومت بودی، حاضر بودی بدون چون و چرا هر موضعی که حکومت میگیره رو مثل توتی در شبکه‌های اجتماعی تکرار بکنی و بارها در این مدت پیش اومده که مردم حتی با پرداخت هزینه‌های گزاف هم نمیتونستن به اینترنت وصل شن مثل این 60 روز، ولی زمانی که داشتن جامعه می‌دریدن که با خانواده‌شون با اطرافیانشون بیرون از ایران یک تماس تلفنی برقرار بکنن، شما بدون دغدغه، بدون اینکه پرداخت مجزایی داشته باشی، بدون اینکه نیاز به VPN داشته باشی، به تمام شبکه‌های اجتماعی وصل بودی و داشتی روایات حکومت رو تکرار می‌کردی. تو وضعیتی که پدر ممکن از دخترش که دانشجوست در یک شهر دور بیخبر بوده نمیتونسته خبر بگیره تا زنده است یا مرده است، وقتی که در 18 و 19 دی اون اتفاقات رو رقم زد حاکمیت، شما خیلی راحت در اینترنت مشغول پروپاگاندا بودی. در حالی که یک فریلنسر امروز داره وسایل خونش رو میفروشه، من از همکاران خودم که تولید کانتنت میکنن به خوبی خبر دارم. وسایل خونه‌شون رو میفروشن برای اینکه زندگی بکنن. شما خیلی راحت داری از اینترنت استفاده میکنی، یک کسب و کاری هم داری که تا اونجایی که ممکنه داری ادامهش میدی و داری وضعیت ایران رو در رسانه‌های بین‌المللی تحلیل میکنی. نمیدونم چگونه این سیم کارت سفید بهت رسیده. اگه خبرنگار بودی، اگه تحلیلگر نزدیک به حاکمیت بودی، اگه کارشناس نزدیک به حاکمیت بودی، هر چی که بودی، شما خبرنگار نیستی. چون هیچ کدوم شما از سال 2013 و 14 به این ور صداش رو در نیاوردید. من در یک ویدیوی دیگه‌ای در سرکوب نرم به این موضوع پرداختم که هیچ کدوم از شما حتی با نیت خیر اونقدری شرافت نداشتید. 40,000 نفر آدم دسترسی بیواسطه به اینترنت داشتید
ولی یک نفر صداتون در نیومد که همچین دسترسی دارید. بنابراین خیلی ساده باید با شما رک و مستقیم صحبت کرد که خانم آقا شما خبرنگار نیستی، شما کارشناس نیستی، شما تحلیلگر نیستی، شما یک ابزاری، شما خیلی سخیف و خیلی کوچیکی. یک ابزار خیلی کوچیک در یک ماشین به شدت سنگین که داره ایران و مردمش آسفالت میکنه. سکوتی که در گذشته کردی وقتی این سیم کارتو داشتی و اعلام نکردی و از این تبعیض استفاده کردی به نفع خودت و روایاتی که امروز دائما به واسطه خوش آمد حاکمیت تکرارش میکنی در شبکه‌های اجتماعی به مثابه قدم زدن با پوتین روی استخوان مردمی است که زیر فشار اقتصادی و سیاسی و امنیتی و اجتماعی له شدن. هر پستی که در اینستاگرامت میذاری یه خنجر وسط سینه کسی که 60 روزه درآمدش از فروشگاه اینترنتیش در اینستاگرامش به 0 رسیده. هر یه توییتی که میزنی یک گلوله وسط پیشونی کسیه که داری روایتش رو تحریف میکنی. هر گفتگویی که با یک رسانه خارجی میکنی در حالی صادر میشه که در همون لحظات یک نفر در یک شهر داشته از اعتراض برمیگشته که اگر خوش شانس بوده باشه و تونسته باشه برگرده هیچ راهی نداره روایتش از سلاخی شدن چند هزار نفر رو به گوش جهان برسونه. میتونم تخمین بزنم تو سر چی میگذره. احساس زرنگی احتمالاً داری. فکر میکنی با قدرت مستقر معامله کردی، احساس پیروزی داری، ولی اینو بدون قدرت هیچ وقت آدم‌های زرنگ رو برای همیشه با خودش نگه نمیداره. قدرت آدم‌های وفادار رو با خودش نگه میداره و یک روزی در یک نقطه‌ای تو هم به اندازه کافی وفادار نخواهی بود و اون روز خیلی دور نیست. اون روز تو هم چیزی که 85 میلیون نفر آدم امروز دارن تجربه میکنن رو تجربه میکنی، با این تفاوت که هیچ کس یادش نمیمونه که تو کی بودی. چون برسی به اون روز تنها چیزی که آدم‌ها از تو یادشون میمونه میزان شرافتی است که در تو موجود نبوده. خطاب بعدیم رو به کسانی که از سیم کارت پرو دارن استفاده میکنن که رفته رفته زیادتر هم خواهند شد. با تویی که احتمالا الان داری فرم درخواست اینترنت پرو رو پر میکنی، احتمالا هم توجیهت برای خودت در ذهن اینه که حالا من چاره‌ای ندارم که خب من کار دارم، بعد کار زندگیم بچرخه، اصلا این بحثا خیلی سیاسیه، به من چه، من فقط میخوام کار زندگیم بچرخه. اون لحظه‌ای که این فرم رو داری پر میکنی 3 چیز رو داری امضا میکنی. اینو بدون از الان وقتی داری پرش میکنی. 1، خودت قبول میکنی که اینترنت حق همه نیست. امتیازیه که حکومت هر وقت بخواد میتونه به یکی بده که امروز شمایی، هر وقت بخواد میتونه از یکی بگیره که اونم میتونی شما باشی وقتی حرفی بزنی که از نظر حکومت از دهنت بزرگتر. قبول میکنی که احراز هویت شدی، اسمت توی سامانه نظارتی ثبت شده، ترافیک توی سرورها رصد خواهد شد و هر سایتی که میری، هر پیامی که میفرستی، هر ایمیلی که مینویسی با تقریب خوبی ممکنه جلوی چشم یک نفر دیگه باشه. یعنی پرایوسیت رو با پر کردن این فرم در طبق اخلاص گذاشتی و فروختی. در جریان باش. و 3 که مهمترینشه، قبول میکنی که حکومت حق داره تو رو در یک طبقه جدا از دیگر مردم قرار بده. تو اجازه داری ولی اونها و دیگران اجازه ندارن. این دیگران یک فرد میتونه تو خونه خودت باشه. از این نقطه به بعد باید یه چیزی رو بدونی. شمایی که سیم کارت پرو تهیه کردی از این نقطه به بعد صلاحیت هیچ گونه اعتراضی به نظام سیاسی رو نداری. شما از این نقطه به بعد از نظر عموم جامعه حق اعتراض به جمهوری اسلامی رو نداری، چون از نگاه عموم جامعه شما جدا از جمهوری اسلامی نیستی. شما دقیقاً بخشی از جمهوری اسلامی هستی. شما دیگه من بعد شهروندی که فقط سرکوب شده نیستی. شما اون شهروند بدبختی هستی که هم سرکوب شدی و از امروز به بعد بازوی سرکوب دیگرانی، چون حاکمیت حقی رو به تو داده که از دیگران دریغ کرده و تو این رو در یک فرم پذیرفتی. تو اون آدمی هستی که حکومت ازش استفاده میکنه برای اینکه این تبعیض رو عادی بکنه. پولی که برای سیم کارت پرو میدی تو همون جیبی میره که حکومت از همون جیب پول در میاره برای سرکوب دیجیتال مردمش از چین،
ابزار میخره. احراز هویتی که میدی میره تو همون پایگاه داده‌ای که حکومت ازش استفاده میکنه که بفهمه کی برای اعتراض به چی کجا رفته و کی باید بره بالا سرش. بدترین بخشش اینه که تو با چشم باز و به دست خودت شریک شدی یا خودت درخواستش رو دادی، خودت فرمش رو امضا کردی. تو میدونستی 85 میلیون نفر له میزنن برای چند کیلوبایت ارتباط با جهان خارج، اتصال به اینترنت بین الملل که با خانوادهشون ارتباط داشته باشن. هنوز هم دارن له میزنن. من روزهاست که خانواده‌ام رو ندیدم. تو میدونستی که این تبعیض در هیچ چارچوب اخلاقی مشروع نیست. تو میدونستی که این دسترسی که براش درخواست داری میدی رو بهت میدن به شرط ساکت بودن. چون اگر سکوت نکنی دسترسی که بهت دادن رو ازت میگیرن و میان بالا سرت. و واکنشت به همه این چیزهایی که میدونستی یه جمله است. این که به من چه؟ وقتی من میتونم دسترسی داشته باشم چرا نداشته باشم؟ تو اون اندازه‌ای که نیاز داری زرنگ هستی. چیزی که بهش نیاز داری شرافته. برو رو اون کار کن. راهنماییت هم میکنه. شرافت اون ماهیتی است که وقتی همه برای منافعشون راحت میفروشنش تو اونجا وایسی و نفروشیش. شرافت اون ماهیتی است که در یک همچین مواقعی وقتی برخی نگاه میکنن و میگن خب به من چه، تو وایسی و اتفاقا بگی به من مربوطه این موضوع، چون این یک تبعیض به نفع منه. من وای میستم کنار بقیه، به این تبعیض به نفع خودم تن در نمیدم و برای حق عموم جامعه اعتراض میکنم. که اگر نکنی و به این نقطه نرسی و شرافتت رو همینقدر ارزان در طبقه اخلاص قرار بدی، اون روز میرسه که یه طبقه هم بالای سر شما تشکیل میشه که دسترسی های اون رو شما نخواهی داشت. اون موقع میفهمی 90 میلیون نفر 80 خورده میلیون نفر آدم الان دارن چی میکشن. از اینا بگذریم. میخوام بپردازم به اون بخشی که در ابتدا بهش پرداختم که این تکنولوژی از کجا اومده که الان داره در ایران اجرا میشه. خیلی نمیخوام به مسائل تکنیکالش بپردازم، ولی نیاز این رو بدونید. نیاز بدونید که از کجا اومده و به کجا خواهد رفت. این تکنولوژی از چین اومده. چین از سال 1997 روی این ساختار کار کرده. به جای قطع کامل اینترنت یک فایروال درست کرد که بهش در چین میگن Great Firewall، دیوار آتش بزرگ. یه سیستمیه که اینترنت رو به نحوی فیلتر میکنه که کاملا قطعش نکنه، اقتصاد دیجیتال رو سر پا نگه داره. چون اگر به شکل کامل تبدیلش بکنه به اینترنت، اگر اون کشور با بقیه دنیا ترانزکشن مالی داشته باشه، اقتصاد دیجیتال سقوط میکنه دیگه، امکان پذیر نیست. بنابراین یک ساختاری درست کرد که از این قابلیت برخوردار باشه که طبقه بندی شده هر جا رو که میخواد خاموش بکنه، اینترنت رو کامل قطع نکنه. اون مبادی که برای اقتصاد دیجیتال نیاز داره رو نگه داره و خب صاحبین کسب و کارها رو با اینترنت بین‌المللی تغذیه کنه. بقیه مملکت هم که هر کاری میخوان بکنن. به خودشون مربوط، صلاحیت ندارن به اینترنت بین‌الملل وصل باشن. فرقش چیه؟ فرقش با کشوری مثل کره شمالی است. در کره شمالی به واسطه تحریم هایی که داره خب رسما منفک از جهان، جدا از جهانه و خب کیم جون اونم که علاقه‌مند به این اتفاق، دسترسی مردم به اینترنت بین الملل رو به شکل کامل و 100% قطع کرده و فقط یک اینترنت داخلی دارن و این فقط مربوط به دسترسیشون به اینترنت نیست، رسانه هاشون هم همین گونه است. کار تا اون نقطه جلو خواهد رفت، حداقل برای کره شمالی تا این نقطه جلو رفت به واسطه تحریم هایی که شده و خب نیازی نمیبینه که دیگه با جایی در ارتباط باشه برای کنترل جامعه خودش. که من مثال برای شما میزنم، انقدر این جامعه به اینترنت بین الملل دسترسی نداره، سالیانه درازی است، که در همین ورلد کاپ فکر کنم 2014 بود، رسانه‌های رسمی کره شمالی در تلویزیون، شبکه‌های رسمی تلویزیونیشون اعلام کردن که کره شمالی در جام جهانی 2014، جام جهانی فوتبال 2014 عملکرد بسیار غیر قابل پیش بینی و خوبی داشته. چین رو 4-0 برده، ژاپن رو برده، آمریکا رو برده و برزیل رو هم برش غلبه کرده و برده و رسیده به فینال. در صورتی که در جهان واقع کره شمالی اصلا به جام جهانی نرفته بود و هیچ کس در جامعه برای سوال نمیشه چون خبری از بیرون نداشت.
بنابراین چین نمیتونه همچین قاعده ای رو اجرا بکنه، چون نیاز به تجارت با بیرون از چین داره. یک سیستمی رو طراحی کرد که اینگونه کار میکنه. طی 25 سال به بیش از 80 کشور همین رو صادر کرد. البته طبقه بندی شده که خب ایران یکی از کشورهای اصلی است که مشتری این ساختار و به شکل کامل داره اجراش میکنه. شرکت‌های چینی این رو دارن تعبیه میکنن. مهمترینشون هواوی و ZTE هستن که تجهیزات فیلترینگ و مدیریت ترافیک رو به ایران منتقل کردن. شرکت‌های چینی دیگه‌ای هم هستن که احتمالاً در آینده اسمشون رو خواهید شنید. تیاندی و هیکویژن که دوربین‌های تشخیص چهره غم‌انگیزه و حتی تشخیص قومیت نصب کردن در شهرهای ایران. و این قابلیت تشخیص قومیت همون فناوریه که در اردوگاه‌های شینجیانگ چین برای شناسایی و بازداشت اویغورها ازش استفاده میشد و امروز همین دوربین‌ها در خیابون‌های تهران هست، در سنندج هست، در تبریز هست، در اهواز هم هست. این شباهت نیست دیگه، این رسما صادرات سرکوبه، ولی خبر ناراحت کننده تر از اتفاقی که در چین داره میفته. چرا؟ ایران نمیتونه دقیقاً چین بشه، چون چین حدود 25 سال فرصت داشت اکوسیستم جایگزین ساخت و این رو در نظر بگیرید که در این 25 سال از ابتدا مردم چین هیچ وقت اینترنت آزاد رو، حتی بخشی از اینترنت آزاد رو تجربه نکردن. ولی در ایران این موضوع تجربه شده. به ویژه نسل جوان ما فرق میکنه. ایران هیچ کدوم از این مزایا رو نداره. از ابتدا اقدام نکرده، تکنولوژیش رو از ابتدا نداشته، زیرساخت جایگزین نساخته. بنابراین امروز برای اینکه برسونه به اون نقطه داره یک سیستم خشن‌تر میسازه. به جای 25 سال سرمایه گذاری یک لایه کنترلی روی سیستم موجود سوار کرده و با خاموشی‌های شدید جامعه رو مجبور میکنه که این موقعیت رو بپذیره. این که میگم هر جای ایران هستید اگر این ویدیو رو میبینید نسبت به این موضوع حساس باشید، دلیلش اینه که این مدل یک مدل صادراتیه ها. یعنی هر کشوری با یک بحران واقعی یا بحران ساختگی که خودش ایجاد کرده باشه میتونه همین کار رو بکنه اگر فراگیر بشه، بدون اینکه سالها برنامه ریزی کرده باشه، بدون اینکه جامعهش از ابتدا عادت کرده باشن به همچین چیزی. فقط اگر توتالیتر باشه یک تصمیم سیاسی برای انجامش کافیه. نشانه های هشدارش رو شما در همین لحظات دارید میبینید. افغانستان آخرین خاموشی دیجیتالش خیلی پیچیده تر از قبل بود. میانمار قطعی های هدفمندش به شدت بیشتر شده. هند خاموشی های طولانیش در ایالت های اقلیت نشینش به شدت افزایش پیدا کرده. روسیه هم داره میره به سمت ساخت اینترنت ملی و بسته. پاکستان هم در دوره های قطعی پلتفرم های غربی رو داره تجربه میکنه کم کم، همه با توسل به تکنولوژی که از چین صادر شده. ترکیه داره میره به اون سمت، البته خیلی محدودیتاش کمتره، شاید در حوادث تروریستی به اندازه 12 تا 24 ساعت شبکه‌های اجتماعی محدود میشن. و خب ونزوئلا رفت سمتش، نیکاراگوئه رفت سمتش، کوبا رفت سمتش، بلاروس رفت سمتش. هر کدوم اقتباس‌های محلی ازش داشتن. اقتدارگرایی دیجیتال مرز جغرافیایی نمیشناسه ها. این یه قانون تاریخی، هر ابزاری که در یک کشور به عنوان یک استثناء پذیرفته میشه میتونه در کشور دیگری به عنوان هنجار پذیرفته بشه. هیچ کشوری ازش مسئول نیست. کشورهای اقتدارگرا، نیمه اقتدارگرا و حتی کشورهای دموکراتیک در حال بحران. شما در انگلیس هم کم کم دارید نشانه هاش رو میبینید. سوالهایی که باید نهادهای بین المللی در مواجهه با این وضعیت بهش پاسخ بدن اینه: چرا مذاکرات بین المللی درباره ایران فقط روی موشک و غنیسازی اورانیوم متمرکزه؟ حق ارتباط 90 میلیون نفر اصلا روی میز نیست. شما چه تفسیری از حقوق بشر دارید اگر فقط منافع سیاسی در میانه؟ چرا قانون بین الملل خاموشی اینترنت رو هنوز به عنوان جنایت مستقل به رسمیت نمیشناسه؟ نتایجش رو که دارید میبینید که نتیجهش پنهان کردن قتل عام یکی از دلایل قطع اینترنته. اگر این سوالات بی پاسخ بمونه فقط 80-90 میلیون ایرانی رو تنها نگذاشتید. راه اجرای این سازوکار رو در 10 کشور دیگه هم باز کردید. خطاب آخر من رو به فعالین حقوق بشر در سر تا سر جهانه، چه داخل ایران هستید چه خارج ایران هستید، چه این ویدیو رو به زبانهای دیگری ببینید که ترجمه شده و زیرنویس شده، فرقی نمیکنه.
اگر راجع به 168 کودک در میناب که در بمباران کشته شدند یا کشته‌های غیر نظامی جنگ ایران با آمریکا و اسرائیل صحبت می‌کنید دائما که باید بکنید که هر کس که نمی‌کنه مشکل از اوست که نمی‌کنه، ولی در رابطه با کشتار 18 و 19 دی ماه هزاران نفر که در خیابان سلاخی شدن، خونشون بر زمین ریخته شد، در کیسه های مشکی جسدشون روی زمین رها شد، از کشته پشته ساخته شد، حرف نمیزنید. اگر از سرکوب مداوم مردم ایران حرف نمیزنید، اگر از تبعیض‌های جنسیتی در این 14 صحبت نمی کنید، اگر از قطع 60 روزه اینترنت تا ایران صحبت نکردید، چون صرفاً تمرکزتون روی فلسطینه، چون صرفاً به واسطه گرایش سیاسی چپ ضد امپریالیستیتون جهت مبارزتون با آمریکا و اسرائیل و جمهوری اسلامی رو در این چارچوب هم پیمان خودتون دارید میبینید، به خاطر همین زبون به دهن گرفتید و در رابطه با اتفاقات ایران حرف نمیزنید، من یک پیشنهاد برای باقی عمرتون دارم: خفه شید. چون اگه نسل کشی در غزه براتون مهمه، اگه آب شدن یخهای قطب جنوب براتون مهمه، اگه گرمایش زمین خواب از چشماتون رو بوده، اگر افزایش انتشار گازهای گلخانه‌ای باعث شده هر روز از خشونت یقه بدرید، ولی در رابطه با اتفاقاتی که در ایران افتاده و همکنون در حال وقوعه صرفاً به خاطر گرایش سیاسیتون سکوت کردید، اسمتون رو اشتباه انتخاب کردید. شما فعال حقوق بشر نیستید. شما حامی بخشی از انسان‌ها هستید که به دلایل و منافع سیاسیتون اونها رو بشر میدونید و بقیه رو نادیده میگیرید و ایگنور میکنید. از ایران حرف بزنید. از ایران امروز حرف بزنید. از بلک‌اوت دیجیتال در ایران امروز حرف بزنید، قبل از اینکه دیر شه، قبل از اینکه این مدل به شکل کامل اجرا بشه. چون اگر فشار سیاسی و اجتماعی نیارید، اگر سکوتتون ادامه پیدا بکنه، یک بار دیگه در آینده نچندان دور جویی از خون در ایران به راه خواهد افتاد و شما باز هم دیر میفهمید و ننگش بر پیشانی شما به عنوان فعالین حقوق بشر باقی خواهد موند. اگر فشار نیارید، این 60 روز میشه 600 روز و این 600 روز تبدیل به قطع دائمی ارتباط ایرانیان با دنیای بیرون خواهد شد. چند 10 میلیون انسان فقط برای شما تبدیل میشن به ابزار تبلیغات برای گرایش‌های سیاسیتون. از ایران امروز حرف بزنید. 60 روز اینترنت در ایران قطعه، ولی نه برای همه. خطرناکترین بخش ماجرا هم قسمت دوم این جمله است. 60 روز اینترنت در ایران قطعه، ولی نه برای همه.